پس یه دقیقه من گوشیمو بزنم به شارژ وصل بشه، تو این فاصله شارژ بشه، بعد شارژر تو رو برداشتم. شت فیوز پرید. شارژر یا گوشی نمیدونم، ولی یه چیزی شد که همه چی رفت. سلام میلاتلی عزیز. خیلی از وسایلی که این روزا داریم استفاده میکنیم برقی ان، یا حتی وسایلی که باتری دارن نیاز به شارژ دارن، یه تایم قراره شارژشون بکنیم و اون تایم به برق متصلن. با یه شوک ساده یا یه نوسان ممکنه کلا اون گجت یا اون وسیله از بین بره. حالا از لپتاپ و گوشی و وسایل گرون قیمت حساب کن تا لامپ و مهتابی و چیزای ارزونتر و لوازم خونه مثل ماشین لباسشویی و یخچال، مخصوصا با وضعیت نامناسبی که تو برق کشور ما هست. برق بیکیفیت، نوسانات زیاد و گاهی وقتا قطع و وصلی که بدون برنامه است و ممکنه چند بار پشت سر هم اتفاق بیفته. حالا سوال اینه که چطوری میتونیم وسیلمون یا گجتمون رو در مقابل اینجور اتفاقات محافظت کنیم. حالا راه حل چیه؟ یه محافظ برقه که بتونه جلوی همه شرایط نامناسب و نوسانات و اتفاقات بد رو بگیره و وقتی برق کیفیت مناسبی داشت اجازه وارد شدن به دستگاه یا گجت رو بده. قبل از اینکه یکی از وسایل یا گجت‌های دوستاتون به وسیله نوسان برق آسیب ببینه، این ویدیو رو واسش بفرست و حتما باش به اشتراک بذار. لایک هم یادت نره. بریم سراغ ادامه ویدیو. برای انتخاب یه محافظ برق مناسب بسته به جایی که میخوای ازش استفاده کنی یا گجت وسایلی که میخوای بهش بزنی، باید انتخابتو جلو ببری. اولین چیزی که باید بهش دقت کنی اینه که مثلا محافظای مختلفی تو بازار وجود داره که پورت USB یا تایپ C دارن، نمایشگر دارن، کلیدهای مجزای برای قطع کردن هر قسمت داشته باشن، یا اینکه نه یک کلید کلی یا کلا بدون کلید باشه برای وسایلی که 24 ساعت قراره تو برق باشن، مثل یخچال یا خیلی وسایل دیگه. تو طراحی هم به دو سه تا نکته باید دقت کرد. اینکه بتونیم هم دو شاخه هم سه شاخه رو بهش متصل بکنیم یا نه، چون اگر این کار نتونیم بکنیم نیاز به تبدیل داره. این یه بخشه. بخش دوم شکل قرارگیری پریزها کنار همدیگه است، جوری که برای همدیگه مزاحمت ایجاد نکنن. مثلا وقتی مکعب مربع هر چقدر هم آداپتورها بزرگ باشن، برای بغلیشون مزاحمتی ندارن و اینطوری همه رو شما میتونید استفاده کنید. یا انکر اومده با 100 قرار دادن این قسمت کاری کرده که اگه دو شاخه‌تون شکلش متفاوت بود بازم به این بخوره و محدودیت اینو نداشته باشید که دو شاخه به جای پریز متصل نشه. بعضی از برندها اومدن ابتکار عمل خوبی به خرج دادن. پورت USB و تایپ C روی سراحی میذارن تا شما بدون آداپتور خیلی راحت کابلتو مستقیم وصل کنی بهش. فقط حواست باشه که توان پورت باید تناسب داشته باشه با اون وسیله‌ای که داری بهش وصل می‌کنی. همه اینا که تا الان گفتیم و حالا بذاریم کنار، برسیم به اصل داستان. یه سراحی محافظ برق چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه؟ اطلاعاتی که روش نوشته معنیش چیه و چه آپشنی رو اگر نداشته باشه به درد بخور نیست، نمیتونه از گجت ما محافظت کنه و کدومش واجبه. اولین و مهمترین ویژگی که باید خیلی بهش دقت کنید برند اون کالاست. خیلی از برندهای متفرقه میان یه سری ادعا و یه سری آپشن و ویژگی همینطوری مینویسن. میبینید 10 تا پروتکشن نوشته روی جعبه، در حالی که کلا 200,000 تومان قیمتشه. واقعیت هم اینه که با اون قیمت اون برند امکان اینو که بتونه این همه ویژگی رو داشته باشه تا یه سراحی با کیفیت تولید کنه رو نداره و فقط اینا رو جعبه نوشتن. پس به نوشته ها دقت نکنید، به اطلاعات دقت نکنید. اول فقط و فقط برند رو انتخاب کنید. متفرقه ها رو که بریزیم کنار، میایم با چند تا مثال بررسی میکنیم که چه ویژگی هایی دارن و هر کدوم به چه معنی ان. علت این که با مثال بررسی میکنیم اینه که نام های تجاری متفاوتی میذارن. یکی مثلا میگه شاک پروتکشن، یکی مثلا میگه سرج پروتکشن، ولی در عمل ماهیت اینا یکسانه. واسه همین ما با مثال میریم جلو. این سراحی که اینجاست دو تا ویژگی روش رو میخوام براتون بخونم. یکی اینکه 250 ولت و ماکسیمم 16 آمپر میتونه ساپورت بکنه و 3680 توانیه که ساپورت میکنه. دومین مسئله اینه که سرج پروتکتور داره. یعنی اینکه اگه مجموع وسایلی که بهش متصل میشه بیشتر از 16 آمپر یا بیشتر از 3680 وات توان بخواد بکشه، این به درد نمیخوره. باید سراحی رو عوض کرد. دومین مسئله اینه که سرج پروتکتور یعنی در مقابل نوسانات لحظه‌ای یا شوکی که یک لحظه توی برق اتفاق میفته میتونه دستگاه شما رو محافظت کنه. چطوری انجام میده؟ خیلی مدل‌های مختلفی میشه این کارو انجام داد روی بورد با متریال مختلف به صورت فیزیکی، مقاومت‌های مختلف و داستانایی که خیلی برقیه که من تخصصشو ندارم. اما مهم اینه که این کارو میتونه انجام بده. این یه سراحی شیائومیه که اطلاعات پشت جعبه نوشته 2500 وات ماکسیمم، 10 آمپر ماکسیمم و 250 ولت. ویژگی آپشن دیگه ای ننوشته، هیچ جاش نوشته نشده محافظت یا پروتکتی انجام میده. پس
این یه محافظ برق نیست، یه چند راهی ساده است. اگر شیائومی دلیل نمیشه که قرار حتما محافظتی هم داشته باشه. این سراحی انکر ویژگی‌های محافظتی بیشتری داره. روی جعبه نوشته اوورلود پروتکشن، در مقابل شدت جریان زیاد میتونه محافظت داشته باشه. به واسطه فیوزی که داره برق رو قطع میکنه و شما برای اینکه برق مجددا برقرار بشه ارتباطش باید اینو فشار بدید داخل تا ریست بشه. گزینه دیگه همون پاور سرج پروتکشنه که بهتون توی قبلی توضیح دادم و یه گزینه دیگه گراوندد پروتکشن، محافظت زمین هم داره. اما سراحی بلکین که ویژگی‌های محافظتی بالایی داره. تو اولین مورد میگه که با قرار دادن یه مقاومت و یه جنس خاص باعث میشه که نوسان یا اون پالسایی که اتفاق میفته تو برق رو توی اون تلف بکنه و به حرارت تبدیل بشه تا به دستگاه شما وارد نشه. این به حرارت تبدیل شدن نکته‌ایه که خیلی اهمیت داره، به خاطر اینکه خود حرارت هم ممکنه باعث آتش سوزی بشه. توی نکته دیگه این پایین میاد میگه که جنس فیبر کربنی که استفاده کرده باعث میشه که آتش نگیره یا در صورت آتش گرفتن خیلی شعله‌ور نشه. دومی فیلتره که با قرار گرفتن تو مدار باعث میشه کیفیت برق بره بالا و در مقابل نوسانات بتونه بهتر عملکرد داشته باشه. سومین مورد اینه که محافظت در مقابل هر خطایی بین لاین منفی و مثبت و لاین زمین اتفاق میفته. یعنی محافظت بین هر سه لاین داره اتفاق میفته. یه فیوز هم اینجا تعبیه شده تا بازم بتونه کمک بکنه به محافظت بیشتر و در مجموع این سراحی پروتکشن‌های خیلی قوی‌تری داشت. یه مدل دیگه از سراحی‌های محافظت هست که یه تایمر داخلشون تعبیه شده تا توی تایم مشخص برق رو بررسی کنن. اگه نوسانات زیادی داشته باشه یا اینکه شدت جریانش بیشتر از حالت عادی باشه برق رو قطع میکنه و دوباره یه تایمی میده، تو اون تایم مشخص بررسی میکنه و اگه مجددا کیفیت به حالت معمول برگشت برق و بس میشه. همونایی که چراغ سبز و زرد و قرمز دارن. موارد زیادی از نظر محافظت توی سراحی‌هایی که دیدید بررسی کردیم. شکل‌های مختلف داشت، طراحی‌های مختلف داشت، پورت‌های مختلف داشت و در نهایت محافظت‌های مختلفی وجود داشت. دقت کردن به این موارد خیلی خوبه، خوندنشون هم خیلی مهمه، اما بدونید که خیلی از برندها فقط این ویژگی‌ها رو روی جعبه می‌نویسن و داخل اون سراحی هیچ قابلیتی برای اینکه اون کار رو انجام بده کار نکردن. پس دوباره تاکید میکنم برند مهمتر از همه چیه توی سراحی محافظ برق. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه و هیچ کدوم از وسایلتون با نوسان برق خراب نشه. لایکتون نره، کامنت هم همینطور. دمتون گرم.